سلام بچه‌ها، خیلی خوش آمدید به این ویدیو ما. بریم بازی. هر کی اکانت هاست کامنت کن. یعنی اکانت انیمال راش هست. رو چرا نماش بخوره. خب بریم داخل سرور. خب بریم داخل سرور. من بلد نیستم عکس، یعنی همون چیز خودم رو بیارم داخل چیز. بریم آزاد شدیم. خب همه یعنی مثلا او فاسدی شد و اینم از ویدیو ما، چون فعلا نمیتونم ادامه بدم. خداحافظ.